وای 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 کنانی دیوانه، خدا شفا دهد. این اژدهای سرخ تو را هم پاره کردن؟ من تو را میدانی چی کار میکنم؟ ایست آخر چی کار میکنی؟ آرام شو. حالا هم دیوانگری داری؟ حالت را بین، خواب کن، استراحت کن آخر. واه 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 واه. خیر پایهایش گرم است کو. برادرم شوکت، مثل مومیایی پیچاندن تو را. یعنی اژدها تو را به این حال آوردن؟ خدا شفا دهد. چی؟ شوکت است تو لعین را میکشم، تو را میکشم. دمت را گیر. نترس از جایش جنبیدن نمیتواند. او هم مثل تو دراز کشیده است. مرا گوش کن. وضعیت نمیک و شرف چی خیل است؟ خدا نمیک و شرف را رحمت کند. یعنی رفتند. مردن مگر او اژدهای سرخ لعنتی میکشم تو را. دیوانه ها بر این داد نزن، در بیمارخانه هستیم. کمی آرام شو، دراز کشیده استراحت کن، شفا یا بیا. خدایا توبه. اوف. شوکت برادر خوب هستی؟ مثل که چشمانت خوب نمیبیند، کاری کردن نمیتوانیم. همه امان در روی خط اژدها هستیم. امروز تو را پگاه مرا. یگان خواهش داری؟ به جنازه باید روم. شد خودت را خسته نکن. خدا شفا دهد جناب کنانی دیوانه. خیر شما دراز کشیده استراحت کنید. پروا نکنید، نترسید. در پشت در 2 پالیس را گذاشتن، نترسید. پلیس چی کار داره در پشت در؟ گفتنی نبودم و خیر پرسیدی. این اژدهای سرخ ابله یگان کارش را نیمکاره نمیگذاشته است. به این نقصان باید تمام میکرده است. شد تمام. نه آرام شوید، جایی تشویش نیست. در پشت در 2 پالیس است. خدا شفا دهد. خیر. نمیک، شرف، من در بیمارخانه هستم. آرامانه بخوابید. انتقامتان را میگیرم، خونتان را در زمین نمیگذارم. اما اول این شوکتی بی شرف را میکشم. تو را میکشم لعنتی. تو البته میموری. میکشم تو را.